گرگان ازشون اجازه گرفتیم، گفتن فیلم برداری اینجا آزاده. خلاصه که یه چیزی تو سبک اون موزه بال موموی ترکیه که رفته بودیم که شخصیت ها رو عین چهره واقعیشون ساخته بودن، الان اونجاییم. اومدیم شخصیت های زمان قاجاریه رو ببینیم. بیشترشون اینجا استرابادی هن. حالا دونه دونه بهتون نشون میدم تا بیشتر بشناسیمشون. ایشون حسین واعظ استرابادی یا استرابادی؟ استرابادی. ایشون قابوس ابن وشمگیر، ابو سلیک گرگانی، میرداماد. ایشون آقای میرداماد نظام الدین استرابادی و همینطور حاجی مولا رضا استرابادی. سلام حاجی. بچه اینا همه آقایون استرابادیه. بعد اینجا ببینید یه دونه تاریخچه ازشون نوشته. بیبی خانم استرابادی آواز نویسنده و طنز نویس بوده. تو سال 1236 به دنیا آمده و سال 1300 درگذشته. آقا محمد خان قاجار سیاستمدار و بنیانگذار خاندان قاجاریه بوده. بعد زادروزش هم 1121 بوده، درگذشتش هم 1211. ماشاءالله چه عمرایی هم داشتن. بله. فخرالدین اسد قربانی، سید حسن استرابادی. بچه ها یه دونه ویدیو براتون این بالا میذارم، موزه بال مومویی که رفته بودیم توی ترکیه با اینجا میتونید مقایسه کنید. روحانی شهید محمد علی روحانی فرد. بچه یه چیزی الان من اینجا متوجه شدم، خیلی برام جالب بود، گفتم به شما هم بگم. اسم قدیم شهر گرگان استراباد بوده، برای همین فامیلی همه این در واقع تندیسایی که بهتون نشون دادم استرابادیه. بعضی هاشون هم گرگانی هستن، مثلا اینو نگاه کن زده گرگانی. یکی از اولین شاعرای زبان پارسی ایشون بوده. بذار من یه عکس ایشون کوشه. سلام، خودم نیفتادم. اینا ایشون یکی از اولین شاعرای زبان پارسی. این آقای پیرمرد خوش‌تیپم محمد رضا لطفی موسیقیدان بودن. آخه معلومه قشنگ چهره هنری بوده ها. مقدم ارجمند ما رو گرامی داشتن. گلدان فلزی کتیبه‌دار منقوش. بچه این مال دوره قاجاره، عتیقه است. سلام. خب بریم بالا ببینیم که چیا داره. این سرویس چایخوری دوره پهلوی بوده، ساختش هم مال آلمانه. سالن پذیرایی دوران پهلوی بوده. ببینید کنسول آینه بعد از این همه سوء تفاهم بوده و رنگ سبز درباری. خب اومدیم با هم دیگه کاخ موزه گرگان رو هم دیدیم. همونطور که دیدید کلی لوازم عتیقه و خوشگل و
باحال زمان پهلوی اینجا بود. همینطور یه سری از تندیسای آدم‌های خیلی معروف اون زمان. به نظر من اگر به شهر گرگان سفر میکنید حتما از دیدن اینجا غافل نشید، چون یه ابهت و شکوه خاصی داره. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. این 2 تا ویدیو رو حتما ببینید. دوستتون دارم. خدافظ.